سلام به همه شما دوستای بازاریاب، مدیران و همراه‌های همیشگی کانال محمود بیز در یوتیوب. اگه توی سال 2025 بخش بزرگی از استراتژی شما این بود که محتوا رو بدین دست AI و سریعتر از رقبا منتشرش بکنیم، متاسفانه باید بگم که در حال حاضر این استراتژی به صورت کامل دیگه مرده و از بین رفته. ما در حال حاضر با یه بحران جدی توی بازاریابی محتوایی مواجهیم. بحران حجم زیاد و البته کیفیت خیلی پایین. هوش مصنوعی توی سالی که گذشت میلیون ها مقاله، کپشن و ویدیوهای متنوع ساخت. ویدیوهایی که بی روح بودن، عمومی و در این حال همشون هم تکراری. نتیجه این شده که مخاطب این محتواها رو به چشم یک مزاحم میبینه. اطلاعاتی که صرفاً وقتشو میگیره و به سوالات اصلیش هم اصلا پاسخی نمیده. اگه میخواید تو سال 2026 حداقل کسب و کارتون در بین این همه از حجم عظیمی از داده ها غرق نشه، باید دیدگاهاتون رو دقیقاً 180 درجه بیاید تغییر بدید. ما دیگه نیازی به محتواهای بیشتر نداریم. ما نیاز به محتوای بهتری داریم که به صورت هوشمندانه تولید شده باشه. توی این ویدیو در محمود بیز به صورت کامل بررسی میکنیم که چطور AI رو از ابزار تولید انبوه خارج بکنیم و اون رو به ابزار تولید محتوای کمک کننده تبدیلش کنیم تا گوگل و شبکه‌های اجتماعی ما رو به عنوان یک منبع معتبر بشناسن. تا انتهای این ویدیو همراه من باشید. بیایید ریشه‌ای نگاه بکنید که مشکل کجا بود. چرا محتوای تولیدی AI شکست خورد؟ یقینا دو تا دلیل اصلی میتونه داشته باشه. اولین موردش اینه که تولید محتوا برای الگوریتم، نه برای انسان. ببینید اکثر بازاریابا از AI خواستن تا محتوایی رو بنویسه که فقط کلمات کلیدی رو بیاد پوشش بده، که از نظر سئو بتونه مثلا خوب باشه و خیلی جلوتر از بقیه سایت ها باشه. یعنی محتوا برای ماشین نوشته شده، نه برای اون مخاطب واقعی. وقتی مخاطب با یه محتوای خشک بدون مثالهای بومی و بدون دیدگاه انسانی میاد روبرو میشه، سریع اونو میبنده. این نرخ پایین تعامل به گوگل و شبکه‌های اجتماعی این سیگنال رو میده که محتوای شما اصلا ارزشی نداره. بحث دوم و اون دلیل دوم عدم وجود ارزش افزوده عمیقه. ببینید هوش مصنوعی توی ترکیب اطلاعات موجود خیلی عالیه، اما توی ارائه تحلیل‌های عمیق یا اون تجربه شخصی و دیدگاه‌های منحصر به فردی که ممکنه ما داشته باشیم صفره. مخاطب امروزی دنبال پاسخ‌های عمومی اصلا نیست. مخاطب دنبال تجربه کسیه که قبلا این راه رو رفته یا تحلیل تخصصی یه مشاوره. محتوایی که صرفاً توسط AI ساخته شده فاقد این عمقه و البته تخصص انسانی رو هم نداره. یعنی شما هم فاقد عمق و هم فاقد تخصص انسانی باید بدونی و دقیقاً همین کمبوده که باعث میشه محتوای شما به عنوان یه فایل بی استفاده همیشه خدا مزاحم تلقی بشه. راه برون رفت از این وضعیت استفاده از AI برای تقویت عنصر انسانی محتواست، نه چیز دیگه ای. استراتژی نسل جدید بازاریابی محتوا اینه: AI باید دستیار تحقیق، تحلیل و شخصی سازی شما باشه، نه یه نویسنده اصلی، نه اون نویسنده‌ای که شما فکر کنین نویسنده اصلی شماست. چطور این کار رو انجام بدیم؟ دو تا روش کاربردیه که باید بلافاصله از همین امروز شروعش بکنید. اولین مسئله‌ای که وجود داره، تمرکز باید بذارید روی محتوایی که خیلی تخصصی و عمیقه. به جای اینکه شما مثلا بیاید 100 تا مقاله عمومی درباره مثلا مبانی بازاریابی بنویسید، بیاید 5 تا مقاله بسازید درباره تحلیل موردی مثلا تأثیر فلان سیاست جدید دولت روی استراتژی قیمت گذاری توی بازار بی تو بی.
اینجا هوش مصنوعی به کمک شما میاد تا داده ها و اون آمارهای پیچیده رو سریع جمع آوری بکنه و خلاصش بکنه. شما فقط باید اون دیدگاه ها، نتیجه گیری و البته تحلیل انسانی خودتون رو هم بیاد بهش اضافه بکنید. توی این حالت محتوای شما به یک مرجع تخصصی تبدیل میشه که مخاطب رو به سمتتون میکشه و مخاطب رو نجات میده. مورد دوم، استفاده از AI برای شخصی سازی مقیاس پذیره. ببینید محتوای کمک کننده اون محتواییه که دقیقاً به شکل من پاسخ بده. هوش مصنوعی میتونه به شما کمک بکنه تا یه موضوع واحدی رو بگیریم، اون رو برای 10 تا مخاطبتون، مثلا یکیش برای یه فریلنسر، یه بار برای مدیر عامل، یه بار برای یه کارشناس مارکتینگ، مثلا به براتون شخص سازی بکنه. این کار به صورت دستی واقعا زمان بره، نمیگم زمان نمیبره، اما AI اون رو سریع میکنه. توی این حالت شما به جای ساخت محتوای عمومی، محتوای فوق العاده مرتبط و کمک کننده میسازین که مستقیما به درد مخاطبتون میخوره. نتیجه این چی میشه؟ نتیجه ای که به دستتون میرسه با این روش، شما حجم محتوا رو کم میکنی اما ارزش هر واحد محتوا رو چندین برابر بالا میبری. دوستای عزیزم، ببینید عصر تولید انبوه محتوا با هوش مصنوعی دیگه تموم شده. گوگل و اون مخاطبی که میاد محتوای شما رو میبینه دیگه محتوای عمومی و بی استفاده رو اصلا تحملش نمیکنه. اگه میخواید تو سال 2026 که دیگه چیزی هم نمونده محتوای شما توی جستجوها بیشتر از همه دیده بشه، با 2 تا چیز رو تو ذهنتون بسپارید. یک، عمق بیشتر، تخصص و دیدگاه انسانی خودتون رو حتما به محتوا اضافه بکنید. این میشه عمق بیشتر. و بحث بعدی ارتباط بیشتره. از AI برای شخصی سازی محتوا و تبدیلش به یه منبع کمک کننده استفاده بکنید. به عنوان یه تمرین میخوام ازتون بخوام همین امروز یکی از مقالات قدیمیتون که توسط AI نوشتید رو برید پیدا بکنید، انتخابش بکنید. حالا ببینید چطور میتونید مثلا بیاد تجربه واقعی خودتون و مثلا تحلیل تخصصی خودتون رو بهش اضافه بکنید که اون محتوا که اگر یه محتوای مزاحم هست به یه محتوای نجات بخش برای مخاطبتون تبدیل بشه. و زمانی که شما این کار رو انجام بدید، شک نکنید که هوش مصنوعی رو به کار گرفتید برای بهره‌وری بیشتر و برای پیشرفت بیشتر خودتون. خیلی ممنونم از همراهیتون. شما رو تا ویدیوی آموزشی بعدی به خدا میسپارم. موفق و هوشمندانه باشید.